سارا جان، سوالم همین که همین روزهای آخر در شبکه‌های اجتماعی و بین مردم همچنین گپ‌های پخش شده است که مثلا میگویند که عمره نکنید و به جای عمره کردن همون تا اینکه مثلا حاکمیت عرب را وای نکنید، به قول ما کیسه های عرب را پر نکنیم و به اون کار خیر صرف کنید، پول همون را. میخواستم بدونم که همین گپ تا کجا اساس دارد؟ آیا ممکن است همین کار کردن؟ خواهر ام عایشه، عجب زمانی هست سبحان الله. همون کسایی که میگویند عمره نکنید و کار خیر کنید، یگان بار از آنها نمیشنوید که بگویند که کانسرت نکنید، به تویتون اینقدر رقاصه و آوازخوان‌های مشهور رو با $5,000 و $3,000 نآرید، اون رو به خیر شما صرف کنید. شما عید نوروز رو اینقدر با شکوه نگذرانید. با گذراندن آن عید یگان بار ما پیش نرفتیم و نرفتیم، ما سال از سال داریم عقب میمونیم. سال از سال دارد مردم در عذاب و مشقت و در عصر 21 حتی به سویت و به اینترنت است. یگان بار این رو از آنها نمیشنوید. مشکلی آنها با دین است. دسترخوان عید رمضان قربان رو اینقدر کلان نکنید، عمره نروید، یک بار حج رفتید دوم بار حج نروید. اینها مشکلیشون با خیر به مردم و اصلاح جامعه نیست. مشکلی اینها یصدون عن سبیل الله میگوید الله، از راه الله بازداشتن است. کاش یک بار برابر گفتن این که عمره نکنید اینها میگفتن بیایید همین سال کسی نوروز قید نکند، بیایید با هم اتفاق کنیم که توی‌هایی که آوازخوان‌هایش از ازبکستان و از کجا و کجا با $5,000 و $6,000 می آیند، اینها جریمه شوند. این رو هیچ نمیشنوید از اینها. عمره کردن در ماه رمضان مثل حج همراه پیامبر است صلی الله علیه و سلم. در بارش حدیث است کسی که به خاطر الله عمره میکند، خانه و در فرزند خود را ترک میکند، در گرسنگی و در تشنگی اطراف خانه الله دور میزند، سجده در زمین میماند و میگوید خدایا در ماه مبارک رمضان دویده دویده به نزد تو آمدم، اجر و ثوابی که او میگیرد اصلا یک راهساز و یک مکتب ساز و یک شهرساز نمیگیرد. اصلا آن اجر و ثوابی که در عمره خالصانه شما میگیرید با یگان خیر نمیگیرید. گپ های دروغ است و باز میگویم این گپ های هست که انسان های خیرخوانه، انسان های دشمن الله این را میگویند. آنهایی که میخواهند مردم تا میتوانند از عبادت خود دور باشند، اما بار درباره فساد و صرف کردن به فساد زبانشان گشوده نمیشود.